چاکریم. با توجه اینکه این کانال تازه هستش و امید بر این هستش که بزرگتر و بزرگتر بشه، بد نیست یه سری چیزها رو همین اول بذاریم کنار که شایبه‌ای وجود نداشته باشه واسش. در ویدیوهای آینده من یه سری مهمون خواهم داشت. بعضیاشون آدمای شناخته شده‌ای هستن، ممکنه نظرات جنجالی داشته باشن. این نظرات شخصی خودشونه، من نه موافقم باشون نه مخالف. این نکته دوم. پول، هیچ کسی هیچ نهادی، هیچ کشوری، هیچ جایی به من پولی نمیده که این ویدیوها رو بسازم. از پول شخصی خودم دارم این کار رو انجام میدم و اگه دوست دارید که اسپانسر این قضیه بشید، اسپانسر این ویدیو بشید، ممنون میشم یه ایمیل بفرستید. اگر هم کسی اسپانسر این ویدیو شد در آینده، شما یه مستطیل طلایی شکل مثل این دور این ویدیوها میبینید که خیلی شفاف مشخص بشه که کی پول داده، از کجا پول آمده و اسپانسر کیه. هایدون این پایین هم یه شستی سابسکرایب یا مشترک شدن هست، ممنون میشم اگه روش کلیک کنید. روی زنگوله‌ای هم این گوشه هست، اون زنگوله هم بزنید، حمایت بزرگی از این کانال میکنید. چاکریم. و اینکه من تمام تلاشمو خواهم کرد که بتونم فارسی صحبت کنم توی این ویدیوها، ولی بعضی وقتا یه سری کلمات انگلیسی هم لابلاش میاد که ازتون عذرخواهی میکنم. از فردوسی عزیزم عذرخواهی میکنم. اینش مرد گنده، بیا پایین. سکسی شد. نکته دیگه این که من یه مردم و نگاهام قطعا مردانه است به موضوعات مختلف اجتماع، ولی تمام تلاشمو میکنم که بدون اینکه جنسیتی در نظر گرفته بشه تو این کانال بتونم صحبت کنم. و در آخر اینکه اگر دیندارید، بیدینید، از هر کشوری که هستید، با هر آیینی، با هر جنسیتی، اگر دگر باشید، اگر همجنسگرایید، هر چیزی که هستید، به اینجا خوش اومدید. این کانال آغوشش کاملا براتون بازه. و در نهایت صحبتایی که من اینجا میکنم نظرات و تجربیات شخصی خودم هستش. امریکا کشور پهناوریه و آدم‌ها تجربیات مختلفی درش دارن. یه خورده تصاویر هوایی با هم دیگه ببینیم تا برگردیم بیام در مورد آمریکا بیشتر صحبت کنیم. از کسایی که از من میپرسن که مهاجرت کنیم مهاجرت نکنیم چیکار کنیم، من 2 تا سوال ازشون میپرسم. یک، اینکه جایی که هستید آیا ازش راضی هستید؟ زندگیتون خوبه؟ خوش میگذره؟ اگر جوابشون آره است به این سوال، میگم که تا میتونید همون جایی که هستید بمونید. 2، اگر ناراضی هستید از جایی که هستید، حق هر انسانیه که بتونه بهتر زندگی کنه و مهاجرت رو انتخاب میکنه. فقط اینو حواستون باشه، خیلی از چیزایی که میشنوید در مورد مهاجرت اون قدر آسون نیستش که آدم‌ها دارن توضیح میدن. ببین، اگر به این امید بستید که تحریما از بین میره یا زندگی بهتر میشه، قبل از این تحریم برداشته شد، چند سالی زندگی خوب شده بود، بهتره که سیاست خارجی امریکا رو بدونید. سیاست خارجی امریکا با رئیس جمهوراش یه خورده عوض میشه، ولی اون بیسش، اون فاوندیشن اصلیش همیشه ثابته. من همیشه این مثال واسه آدم میذارم. این 2 تا چیز رو تصور کنید. یک کشور ایران آزاد با دموکراسی که امریکا میتونه 80 میلیون توش ماشین فورد امریکایی بفروشه، یا ایرانی که آدم‌ها ازش ترس دارن، خاورمیانه ازش میترسه و میتونه میلیون ها دلار
سلاح و اسلحه و بمب به عربستان و کشورهای کنارش بفروشه. کشور ما متاسفانه 40 و چند سالی هستش که الان به گروگان گرفته شده و این قضیه هم همینطور ادامه خواهد داشت. من امیدوارم که بتونم یه تغییری ببینم قبل از اینکه بمیرم، ولی خیلی خیلی بعید میدونم متاسفانه که اتفاقی واسه سیستمی که الان توی ایران هستش وجود داشته باشه، به خاطر اینکه کشورهای بزرگ دارن خیلی راحت میدوشنش و ازش پول میسازن. و به قول سایه عزیز، در نهایت بازیچه ایام دل آدمیان است. فقط کسایی که اینجا دارن ضربه میخورن خود ایرانیایی هستن که مثل خانواده من که هنوز اونجا زندگی میکنن و زیر این فشار اقتصادی باید باشن. ولی اگه تصمیم گرفتی که از اون کشور بزنید بیرون و بیاید، قدمتون رو چشمه، مخصوصا اگه میخواد بیاد امریکا تمام 320 میلیونی که اینجا دارن زندگی میکنن، غیر از اون تیکه‌ای که نیتیوهای امریکایی هستن و از قبل اینجا زندگی کردن، همه اینجا مهاجرن. و من 100% پیشنهاد میکنم که این کار انجام بدید، مخصوصا اگه سن پایینی دارید. اگه خانواده دارید و بچه دارید سخت‌تر میشه، حتما در موردش یه خورده تحقیق کنید. و همین ویدیوهایی که من دارم میسازم واسه اینه که یک ایده روشنی به شما بده که بتونید دو تا 4 تا کنید قبل از اینکه بخواد بیاد. خیلی هم رو که بهتون بگم، من اگر 12 سال و نیم پیش که واسه اولین بار وارد امریکا شدم، اگر اطلاعات الانو داشتم احتمالاً امریکا رو انتخاب نمی‌کردم واسه کشوری که بخوام بیام توی زندگی کنم. ولی این ولی خیلی مهمه، امریکا یک چیزی داره که شما رو هی برمیگردونه به خودش. این مثالی هم هستش که من همیشه در مورد امریکا به آدمای دیگه میزنم. میگم که امریکا مثل اون درخت‌ها دیدید که یه سمغ درختی هست، یه شیره درختی که میاد بیرون. بعضی وقتا که نگاه میکنید یه سری حشرات میشینن رون سمغه، یه خورده ازش میخورن و میرن. اگر باهوش باشی یه خورده از این سمغه میخوری، یه خورده بهش میدی و پرواز میکنی میری. ولی اگر طمع کنی و روی این شیره بشینی، این شیره انقدر قوی و قدرتمنده که شما رو میکشه تو خودش و بعدش ممکنه که خورده هم بشی. به خاطر این لاین رو باید خودت، به این خط رو باید پیدا کنی، ببینی که کجای قضیه میخوای باشی. یه حقیقت سخت دیگه هم هستش که باید بگم. اگر هنوز به امریکا نرسیدید، ویزا گرفتید و دارید تشریف میارید اینجا و اگه کسی شما رو دعوت کرده، خواهشم ازتون اینه که تحقیق کنید، به خاطر اینکه یه بخش درصد زیادی از آدمایی که میگن پاش بیا اینجا همه چیز اوکیه، از سر تنهایی خودشون تو اینجا دارن شما دعوت میکنن. شما واسه شون ممکنه یک واسطه باشید واسه اینکه اون تنهایی رو فراموش کنن. این بزرگترین چیزیه که من به شما پیشنهاد میکنم. مهاجرت شما رو تغییر میده، بخواید نخواید شما تغییر میکنید. و من یکی از کارهایی که دوست داشتم که بیشتر انجام داده باشم این باشه که آرزوهامو، که بالاخره میگن این کشور آرزوهاست، میایی که اینجا آرزوهاتو برآورده کنیم، کاش اونها نوشته بودم بیشتر، کاش صدامو بیشتر ضبط کرده بودم. این کاری که من پیشنهاد میکنم که انجامش بدید، به خاطر اینکه امریکا 2 تا اقیانوس این طرف و اون طرفش هست. هر پروازی که از روی این اقیانوس انجام میشه وارد امریکا میشی، هر چیزی که تو ذهنت هست و میخوای انجام بدی، نمیدونم چیه، انگار یه میدان مغناطیسی اونجا وجود داره که ایده‌هاتو ازت میگیره. اینا رو یادداشت کنید که داشته باشید، چیز خوبی میشه. اینجا هم خونه من نیست، من دعوت شدم که از 2 هفته اینجا درس بدم توی یک شهر امریکا، توی شهر خیلی خیلی کوچولوی امریکاست که یه فیلمی هم دربارش ساختم. آخر این ویدیو میذارمش، انگلیسیه ولی زیر نویس فارسی میذارم که بتونید ببینید، چکش کنید. من اینجام خلاصه دارم درس میدم، عکاسی. My dad's make it hurt.
Every year, Eyes on Main Street hosts 12 photographers from all around the world here in Wilson, North Carolina. And each photographer gets $500 of a stipend to take care of their expenses while they're staying here in Wilson. Plus, you get to stay at this huge loft just by yourself for the whole month. Let's check it out. Kitchen with everything you need. TV, couch, a desk to work on your laptop. Your own bike. Your own iMac. Washing machine. Comfy bed. Shh, don't tell anybody I did that. Closet number 1. And more closet. And huge shower and bathroom. You get to have all of these for a month. This is wet. Wilson is a small town, but you get to see the kindest, amazing community here. Really, I really don't like small cities, but I really, really like this one. Let's go see the bus. How you doing? I'm gonna do the interview now. Is that okay? It's okay for me, yeah. Okay, perfect. Maybe we do it here. Okay. And I'm gonna put this mic on you. So I do believe that it's a good way for any photographer to make a break in his daily life as a photographer, or for the ones that are looking for a different opportunity. Because the way we do the residency is that the photographer has complete freedom. So you don't need to be a street photographer, you don't need to be a reportage photographer, you can be a very conceptual photographer, you can do night photography, day photography, you can be shoot in square, shoot in circle, shoot whatever you want to do, as long as you try to come up with a great idea, and at the end you deliver us, between 20 and 30 photographs. So I think that freedom is really, at first, sometimes the very few first days, they're a little bit shocked or lost. But then as soon as they realize that they really have total freedom, that I'm not a picture editor, or that I'm not giving them an award or whatsoever, that's when the photographers start to just basically move forward and be very creative. So this is the kind of residency where you can be very creative. It's a challenge in the sense that we are a town of 50,000, but this is not Times Square or Los Angeles. It can be very quiet on a Saturday, on a Sunday. Today with Saturday is very quiet. You meet very few people. So you need to be a little more creative. I mean, if you think is to photograph 150 people in each frame, then I would say do not come to Wilson, because you're going to be disappointed. But if you think it's like be creative and find something, a different direction, I think we are the right residency to apply for. And this is from all around the world, they can come over, right? From all around the world. The only downfall for the photographers, I would say, is that, of course, we cannot afford to pay for the airline tickets. So if you come from Sydney, Australia, you'll have to find a way to reach, the United States. Awesome. Thank you very much. Fantastic. Anything else? No, I mean, I think if you're happy, I'm happy. So thank you so much, sir. I will see you soon. And at the end, you get to have your photos published next to biggest names in photography, like Sebastián Salgado. That's pretty awesome. So apply. Link here, apply for it. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. سال نو خوبی داشته باشید. کمتر از 1 ماه دیگه با یه ویدیو جدید با شما خواهم بود. لطفاً این ویدیو رو بین دوستا و کسایی که میشناسید شیر کنید و به اشتراک بذارید و با مشترک شدن ازش حمایت کنید. خیلی خیلی ممنونم ازتون.